سلام بچه‌ها، روزتون بخیر. من نوشینم و امروز میخوایم با هم دیگه کتاب پایه 12 دبیرستان رو شروع کنیم. Lesson 1 Sense of Appreciation، یعنی حس قدردانی. Appreciation Appreciation قدردانی. A. Look at the following pictures. به تصاویر زیر نگاه کنین and check appropriate behaviors و رفتار مناسب رو تیک بزنین. پایین نوشته match the selected pictures with the following sentences، یعنی شکل‌ها رو با جملات مربوطش مچ کنین. Children should respect their parents. بچه‌ها باید به پدر مادرشون احترام بذارن. Respect احترام. We have to take care of elderly people. ما باید از افراد مسن مراقبت کنیم. Take care. Family members should listen to each other. افراد خانواده، افراد که توی خانواده‌ان، members، عضو، باید به هم دیگه گوش بدن. Family members. Number 4. We can help many people by donating what they need. ما میتونیم به افراد زیادی کمک کنیم با donate، یعنی اهدا کردن چیزایی که احتیاج دارن. Donating what they need. So, children should respect their parents. Number 1, we have to take care of the elderly. Number 2, family members should listen to each other. Number 3, and we can help many people by donating what they need. Number 4. Why are these people famous? گفته چرا این افراد مشهورن؟ Famous. ریزعلی خواجوی، حسن امیدزاده، جبار باغچبان، عباس بابایی. So, من قبلا اینا رو دیگه اینجا تایپ کردم که دیگه به علت زیغ وقت بعد ازشون میخونم. شما میتونین پاس کنین، استاپ کنین، زومین کنین و ببینین که چی نوشتیم. خب، ریزعلی خواجوی که همون دهقان فداکار خودمونه is known as a national hero، به عنوان یک قهرمان ملی شناخته شده. And his story is taught in Iranian schools و داستانش در مدارس ایرانی تدریس میشه. is taught مجهوله. In a cold winter، توی یک زمستون سرد، he took off his coat، کتشو در آورد and tied it to a stick و بست به یه چوب. tie فعل tie یعنی بستن. and set it on fire و آتیشش زد. برای آتیش زدن فعل set ایتو استفاده میکنیم. set something on fire. while running towards an express train، وقتی که داشت به طرف یک قطار میدوید، قطار سریع السیر express train، screaming danger to draw the train's driver's attention to the landslide. علی چقدر این جمله طولانی بود. بچه شما خواست این جمله بنویسین، اینقدر طولانی ننویسین. به هر حال داشت به طرف یه قطار سریع السیر express train میدوید، screaming danger و فریاد میزد خطر، to draw the train's driver's attention. draw somebody's attention یعنی جلب توجه کسی کردن. draw the train driver's attention که راننده قطار رو چی بهش میگن؟ راننده میگن، یه چیز دیگه میگن تو فارسی. اون کسی که قطار رو میرونه draw his attention یعنی جلب توجه اونو بکنه. to the landslide به ریزش کوه میگن. the driver managed to stop the train، راننده قطار تونست که قطار رو استاپ کنه یعنی از حرکت وایس قطار. and the tragic accident was prevented و از یک تصادف پرتراژدی یا تصادف خیلی بد جلوگیری شد. خب، حسن امیدزاده was a devoted teacher یعنی یک معلم فداکار بوده. who worked in a primary school in a small village in the north of Iran که توی یک دبستان در یک روستای کوچیک در شمال ایران کار میکرد. One day the school caught fire.
یه روز مدرسه آتیش گرفت. catch fire. ببینید بچه‌ها اینجا میگیم catch fire یعنی آتیش گرفت، در صورتی که بالا گفتیم set on fire یعنی آتیش زدن. حواستون به این فعلا که با fire میاد باشه. light fire هم داریم یعنی آتیش روشن کردن و خاموش کردنش هم میشه put out fire. اینجا بنویسم چرا داریم set something on fire. بعد داشتیم catch fire. داریم light a fire and put out a fire. پس شد چارت. set something on a fire یه چیزی آتیش زدن. catch fire آتیش گرفتن. light a fire آتیش روشن کردن. put out a fire آتیش رو خاموش کردن. خب school caught fire یعنی آتیش گرفت. And his 30 students were stuck in the fire. و 30 تا دانش آموزش توی آتیش گیر کردن. He risked his own life. اون زندگی خودش رو به خطر انداخت. To save the kids. که بچه ها رو نجات بده. He was severely burnt. به شدت سوخت. And struggled with the injuries of the burn wounds for many years. و برای سالها با آسیب هایی که دیده بود. Injury آسیب. The burn wounds. wound میشه زخم. زخمایی که در اثر سوختگی داشت. سالها دست و پنجه نرم میکرد. Struggle دست و پنجه نرم کردن. He passed away 15 years after the accident. و 15 سال بعد از این اتفاق accident فوت کرد. He passed away. خب جبار باغچبان. جبار باغچبان is well known for opening the first Iranian kindergarten. شناخته شده است well known برای اینکه اولین مهد کودک ایرانی رو باز کرده kindergarten and the first deaf school for Iranian kids و اولین مدرسه deaf میشه کر برای بچه های ایرانی. بچه بهتره که از deaf استفاده نکنیم، یه کمی degradingه. بهتره که به جاش بگیم hard of hearing. الان دیگه تو ایران هم همینه دیگه، نمیگیم یه کسی کره، میگیم که کم شنواه یا ناشنواه، یا بگیم hearing impaired یعنی که شنواییش سخت، کم شنوا. ولی به هر حال مدرسه واسه deaf school یعنی مدرسه برای کرها. He is the author of the book. اون نویسنده کتاب Method of Teaching the Deaf. روش چی بود؟ Method of Teaching the Deaf. روش تدریس ناشنوایانه. کتاب author of the book نویسنده این کتابه. In which he explained his unique method of teaching the deaf. که در اون متد یا روش منحصر به فرد unique method روش منحصر به فرد تدریس به ناشنوایان رو توش توضیح داده. known as oral hand alphabet system که به روش شفاهی در تعلیم ناشنوایان حالا oral hand کلا اسم کتابشون این بوده شناخته شده. He devotes his life to speech training of Iranian deaf students. اون زندگیش رو devote یعنی وقف کردن، وقف speech training یعنی یاد دادن حرف زدن به نوعی به دانش آموزای ناشنوای ایرانی کرد. There are plenty of Baghchaban schools all across the country now for deaf kids. در حال حاضر تعداد زیادی plenty از مدارس باغچبان در کشور برای بچه های ناشنوا وجود داره. و آخریش عباس بابایی
is known as one of the greatest war heroes of Iran. به عنوان یکی از بزرگترین قهرمان‌های جنگ ایران شناخته میشه. بزرگترین قهرمان جنگ نمیتونم بگیم جنگ ایران، بهتره که بگیم greatest war heroes of Iran. یکی از بزرگترین قهرمانان جنگی ایران اینجوریه. He was an Air Force pilot. اون یک خلبان نیروی هوایی بود، Air Force. During the Iran-Iraq War, he took part in several successful missions. در طی جنگ ایران و عراق تعداد زیادی مأموریت‌های موفقیت آمیز داشته to defend our country که بتونه از کشورمون محافظت کنه. بابایی was martyred when he was returning from one of his missions on the day of Qurban feast. feast میشه مهمونی. حالا اینجا منظورش عید قربانه و میگه که بابایی به شهادت رسید was martyred when he was returning وقتی که داشت از یکی از مأموریت‌ها برمیگشت. یکی از مأموریت‌هاش his missions on the day of Qurban feast در روز عید قربان. خب میریم سراغ قسمت بعد. C. Write appropriate nouns after the following adjectives. یعنی اسمهای مناسبی رو بعد از این صفت‌ها بذارین. Then check the positive adjectives و بعد صفت‌های مثبت رو تیک بزنین. اول یه چیزی بگم بچه‌ها. ما یه چیزی داریم به نام word order. خیلی تو هم شد بذاره بزرگتر بنویسم. word order یعنی ترتیبی که کلمات رو پشت سر هم میذاریم. توی انگلیسی یه دونه از word orderامون اینه که adjective یعنی صفت رو قبل از noun میذاریم، قبل از اسم. adjective plus noun. ما مثلا تو فارسی میگیم کتاب قرمز، یعنی اول noun رو میذاریم، اسممون رو میذاریم، بعد صفت رو میذاریم. تو انگلیسی برعکسه، خیلی هم آسونه دیگه. adjective plus noun. خب حالا این بالا ما یه سری صفت داریم. a polite یعنی مؤدب. some lazy میشه تنبل. loving یعنی مهربون با محبت. cruel سنگدل ظالم. kind باز میشه مهربون and careful میشه دقیق. خب حالا برای اینا ما میخوایم یه noun بذاریم. مثلا میتونیم بگیم a polite student یا مثلا a polite girl یا boy. some lazy مثلا people آدم های تنبل یا some lazy cats گربه های تنبل. a loving family مثلا یک خانواده با محبت یا a loving mother adjectiveیه که معمولا مثلا مامانا به کار میبریم. a cruel man یه مرد ظالم یا سنگدل یا a cruel joke مثلا یه جوکیه که اذیت کنیم، جوک قومیتی، جوک نژاد پرستانه، به اینا میگیم cruel joke. too kind دوتا kind مثلا friends دوتا دوست مهربون یا two kind teachers دوتا معلم مهربون. some careful با دقت. some careful مثلا drivers راننده های با دقت یا some careful ways روش های دقیق. ببینید حواستون باشه بچه ها. ببینید careful مثلا وقتی با آدم میاد توی فارسی ما اینو ترجمه میکنیم با دقت، ولی وقتی با یه چیزی میاد مثل روش میگیم دقیق. careful ways یعنی روش های دقیق. خب conversation. اول باز یه سری کلمه داریم، این کلمه ها رو چک کنیم با هم دیگه. take temperature یعنی temperature میشه دما. take temperature با هم که میاد میشه تب کسی رو گرفتن. physician دکتر.
PH با هم صدای ف میده. physician. regard در اصل کاملش میشه regard somebody as، یعنی regard کاربردهای مختلف داره. اینجا توی کتاب شما اینو گفته regard somebody as به معنی به شمار اومدن. مثلا حالا تو متن مثالش رو نگاه میکنیم. dedicated میشه وقتی که خودشو وقف یه چیزی میکنه. spare no pains یه اصطلاحه. pain میشه درد. با هم دیگه spare no pains یعنی از هیچ تلاشی دریغ نکردن. distinguished برجسته. not surprisingly عجیب نیست. و found صفت. یکم راستیتش این کلمه ها رو اینجوری قاطی پاتی گفتم برای من عجیبه، ولی خب دیگه به هر حال کتابتون اینه. مثلا take temperature یه کالوکیشنه، یعنی دو تا کلمه یا فعل و اسمی که با هم میان. از اون بر physician یه nounه، بعد مثلا found یه verb، surprisingly یه adverb. رو چه حسابی اینا رو پشت سر هم گذاشتن I have no idea، ولی خب به هر حال من یه بار دیگه میگم شما تلفظاش رو یاد بگیرید. take temperature، temperature، temperature یعنی تب کسی رو گرفتن. physician، regard، dedicated صفته. dedicate یعنی وقف کردن. dedicated یعنی کسی که خودشو وقف یه کاری کرده. spare no pains. distinguished باز مثل dedicated. distinguished فعل، distinguished صفته. not surprisingly عجیب نیست و found. خب Sarah has been in the children's medical center for a week. سارا یه هفته است که در مرکز درمانی کودکانه. She has caught a terrible flu. اون یه آنفولانزای بدی گرفته. terrible flu کوچولو شده یا اینفلوئنزاست. caught a terrible flu فعلشه، یعنی مریضی رو گرفته. یادتونه caught رو با آتیش هم داشتیم. caught fire یعنی آتیش گرفت. اینجا همیشه مریضی رو گرفت. The doctor told her to stay there to get better. دکتر بهش گفته که اونجا بمونه تا بهتر بشه. There is a photograph of an old man on the wall. یه عکسی از یک مرد مسنی روی دیواره. While the nurse is taking her temperature, they start talking. در حالی که پرستار داره دمای بدنش رو اندازه میگیره، شروع میکنن با هم دیگه حرف زدن. Taking her temperature. سارا: Excuse me, who's that man in the picture? ببخشید اون آقا توی عکس کیه؟ Oh, don't you know him? نمیشناسیش؟ Have you ever heard of دکتر محمد قریب؟ آیا تا حالا اسم دکتر محمد قریب رو شنیدی؟ سارا میگه I guess I have only seen his name in my English book. فکر کنم فقط اسمش رو تو کتاب انگلیسیم دیدم. But I'm not sure about it. ولی مطمئن نیستم. دکتر قریب was a famous physician. دکتر قریب یک پزشک معروف بوده. Oh, can you tell me a little about his life? میشه یکم در مورد زندگیش به من بگی؟ بچه‌ها این او رو من خیلی وقت دیدم بچه‌ها تلفظ میکنن اوه. اوکی تو انگلیسی اوه نداریم. همون او خودمونه، یعنی هیچ فرق نمیکنه که اینو بنویسیم یا اینا. او. خب نرس میگه دکتر قریب was born in Tehran in 1288. دکتر قریب در سال 1288 در تهران به دنیا آمد. After receiving his diploma, بعد از اینکه دیپلمش رو گرفت, he went abroad to study medicine. رفت خارج از کشور تا پزشکی بخونه. Study medicine. In 1316, he became a physician. در سال 1316 یه پزشک شد. And then came back to his homeland. و برگشت به سرزمین آبا و اجدادی، به وطنش. Homeland. In 1347, در سال 1347, this center was founded by Dr. Gharib
آها اینجا بچه found، اون من بالا گفتم found یعنی پیدا شدن، اینجا found منظورش تأسیس شدن بوده. 2 معنی داره. پس was founded یعنی تأسیس شد by دکتر غریب and one of his close friends و یکی از دوستان نزدیکش. این کلمه close، حواستون به این باشه، اینو بنویسم اینجا. ببینیم close، یا بهتر بگم این کلمه حرف آخرش 2 جور صدا ممکنه بده، یا صدای س میده مثل close، یا صدای ز میده مثل close. close میشه نزدیک، near. مثلا there's a supermarket close to my house که دوست نزدیکم اینجا داریم. close میشه shut یعنی بستن. پس مثلا near، نه من مثالش close friend، مثال close the door. پس close نوشتنش یه جوره، close با صدای س معنی نزدیک میده، close با صدای ز معنی بستن میده، مثل close the door. So one of his close friends، یکی از دوستای نزدیکش. Really؟ واقعا؟ I didn't know that. نمیدونستم. دکتر پرستاره میگه دکتر غریب was also a generous man، یعنی دکتر غریب یک مرد دست و دلباز بوده. He spared no pains to cure sick children. از هیچ تلاشی دریغ نمی کرده که بتونه بچه‌های مریض رو مداوا کنه. He was friendly and helpful to poor families. با خانواده های کم بضاعت یا فقیر مهربون بود و helpful یعنی کمک میکرد. Not surprisingly، عجیب نیست، he was regarded as a dedicated physician، که اون رو به عنوان یک پزشک متعهد میشناسن. Regard somebody as. It's a pity. حیف. I didn't know such a great man. حیف که من یه همچین مرد بزرگی رو نمیشناختم. دوباره پرستاره میگه He was known as a distinguished university professor too. اون به عنوان یک استاد دانشگاه برجسته هم شناخته می شده. The first Persian textbook in children's disease was written by him. اولین کتاب درسی فارسی در بیماری های بچه ها یعنی children's disease was written by him. توسط اون نوشته شده. He taught medicine to thousands of students. اون به هزاران دانشجو پزشکی درس داده. medicine یه معنیش میشه دارو، یه معنیش میشه پزشکی. مثلا میگیم I study medicine یعنی من پزشکی میخونم. Oh, what a great man he was. چه مرد بزرگی بوده. By the way, در ضمن it might be interesting to know that your physician was one of Dr. Gharib's students. شاید جالب باشه که بدونی که پزشک تو هم یکی از دانش آموزای دکتر غریب بوده. physician یا دکتر یه معنی رو میده. Really? That's interesting. جالبه. خب سوالا رو جواب بدیم. Answer the following questions orally. When was Dr. غریب born? کی به دنیا آمد؟ ببینیم. Born کی به دنیا آمده؟ دکتر غریب was born in Tehran in 1888. Why was Dr. غریب regarded as a kind physician? چرا بهش میگفتن که مهربونه؟ به خاطر اینکه he spared no pains to cure sick children. برای اینکه از هیچ کاری دریغ نمی‌کرد برای اینکه بچه‌های مریض رو درمان کنه. And he was very friendly and helpful to poor families. خانواده‌های فقیرم باشون خیلی مهربون و کمکشون میکرد. Have you seen Dr. غریب series? من که ندیدم. شما رو نمیدونم. خب بریم بخش آخر. حمید sits on the sofa and watches TV all the time. حمید روی مبل میشینه. sofa مبل و تلویزیون نگاه میکنه. My grandfather feeds his pigeons
in the park every morning. پدر بزرگم هر روز صبح feeds the pigeons. به کبوترها توی پارک غذا میده. Pigeon. Repeat. Pigeon. میدونین منظورم کیاست که اشتباه تلفظ میکنن؟ It's pigeon. Dad really shouted at me when I didn't do my homework. بابا، درست میشه بابا، سرم داد زد، shouted، وقتی که مشقامو انجام ندادم. We have to speak louder. ما باید بلندتر صحبت کنیم. Because my grandmother is hard of hearing. چون مامان بزرگم کم شنواست. Hard of hearing. فردوسی was born in a village near توس. فردوسی در یک روستا نزدیک توس به دنیا اومده. My uncle went to his son and hugged him. دایم یا عموم رفت به طرف پسرش و در آغوش گرفتش. My little sister sits on my mother's lap all the time. خواهر کوچیکم همیشه روی لپ میشه روی پا مثلا میگیم تو دامن مامانم. مثل لپتاپ در اصل بخاطر این اسمش لپتاپه که ما میذاریمش رو پامون. در اصل برای این طراحی شده. تاپ رو لپتاپ یعنی میذاریم تو دلمون. حالا اینم my little sister sits on my mother's lap یعنی مامان خواهر کوچیکم همیشه تو دل مامانم میشینه. تیکه آخر read and practice. Burst into tears. Burst میشه ترکیدن. Burst into tears یعنی زدن زیر گریه. To cry suddenly. Aida burst into tears when she saw her score. آیدا وقتی نمره‌اشو دید score نمرش her score نمره‌شو دید زد زیر گریه. Repeatedly یعنی متعدد. I've told Mohsen repeatedly to talk politely to his teachers. بارها جا قید میشه adverb. بارها به محسن گفتم که با معلماش مؤدبانه صحبت کنه. Forgive بخشیدن. To stop being angry with someone دیگه از دست کسی عصبانی نباشی. Mom forgave me for breaking the vase. مامانم منو برای شکستن گلدون vase بخشید. Calmly in a quiet way یعنی با آرامش. بچه ال اولیه تلفظ نمیشه. calmly. He always speaks slowly and calmly. اون همیشه آروم و با آرامش صحبت میکنه. Diary دفتر خاطرات. A book in which you record you record your thoughts or feelings or what has happened every day. یک کتابی که توش افکارتون و احساساتتون و اتفاقی که هر روز افتاده توش مینویسین. میشه دفتر خاطرات. I have kept a diary for 12 years. من 12 ساله که یه دفتر خاطرات دارم. طولانی بود. خب خودش گفته که برین سراغ vocabulary توی ورکبوکتون و تمریناتون رو انجام بدین. تمرین B و C. بچه من این رو هم آپلود میکنم توی تلگرام هم توی آپارات. اگر سوالی هم داشتین میتونین توی آپارات تو کامنت ها بنویسین تا جواب بدم. Bye. Good luck.